سیروان منصوری روزنامه‌نگار و سخنگوی آژانس خبری مکریان همراه ما هستن. آقای منصوری، آخرین اخبار و اطلاعاتی که از منطقه زلزله‌زده خوی داریم چه است؟ بله، با درود به شما مخاطبان این برنامه. خب به هر صورت پس از گذشت 5 روز از زلزله خوی متاسفانه میبینیم که خدمات دولتی بسیار ضعیف بوده. بیشتر چیزی که بوده از طرف خود مردم بوده، کمک‌های مردمی بوده از نقاط مختلف. ما دیشب گزارشاتی دریافت کردیم که 5 کاروان امدادی از مهاباد به سمت خوی رفته که متاسفانه حکومت اون رو توقیف کرده. همچنین حسابی که از طرف آقای کریم باقری بیان شده بود برای کمک‌های مردمی، اون هم متاسفانه مسدود شده. به هر صورت می‌بینیم که الان مردم بعد از گذشت 5 روز همچنان در بیرون از منازل خودشون هستن، در سرما هستن، کمبود چادر هست، کمبود پتو هست، امکانات گرمایشی نیست. همچنین اقلامی مثل دارو و مواد خوراکی بسیار کمیاب هست و مردم خواهان رسیدگی بیشتر از طرف حکومت هستند، ولی متاسفانه همچنان که می‌بینیم مثل همیشه مطالبات اونها به پاسخی داده نمیشه. مردم در جلوی فرمانداری تجمع کردند و بیشتر چیزی که ما می‌بینیم الان کمک‌هایی هستش که به صورت خودجوش از شهرهای مختلف به سمت خوی روانه میشه و مردم تونستن با این حداقل امکانات تقریباً در بیرون از منازل خودشون به این سرمت دوام بیارن. همونطور که گفتین 5 روز گذشته از زلزله خوی، سرمای منطقه بسیار شدیده. چرا واقعا بعد از این همه سال تجربه در این زمینه جمهوری اسلامی تا این حد برای امداد رسانی به مردم آسیب دیده ضعیف عمل میکنه؟ ببینید، خب در بحث ما یک حکومت ایدئولوژیک رو داریم که متاسفانه به خاطر اینکه بودجه‌اش رو و پولهاش رو صرف کمک به مردم بکنه صرف مسائل مذهبی کرده. الان میبینید اعتباراتی که اختصاص داده شده به مسائلی مثل غلای طبیعی مثل زلزله بسیار بسیار ناچیز هست و همچنین زیرساخت‌ها فرسوده هست و اون امکاناتی که بایستی تخصیص داده بشه به این مسائل، این امکانات نبوده در سالیان گذشته. و همچنان که بنده قبلا هم گفتم، خود فرماندار خود در یک اظهار نظر گفته بود که بودجه‌ای که اختصاص داده شده برای زلزله در سال 1401 صرف خدمات عتبات عالیات شده. اینها باعث شده که حکومت نتونه اون آمادگی لازم رو داشته باشه برای اینکه در مواقعی که بلایای طبیعی اتفاق میفته بتونه اونجوری که باید شاید کمک رسانی بکنه به مردم. حالا بجز بحث بودجه میبینیم که ارتباط با نهادهای بین‌المللی مثل صلیب سرخ هم خیلی ضعیفه. در چنین شرایطی نمیتونن از کمک‌های بین‌المللی هم استفاده بکنن. دلیل این رو در چی میدونید؟ خب به اصل کشور ما به لحاظ عملکردهای غلط سیاست در سطح بین‌الملل منزوی شده. همین منزوا باعث شده که با بسیاری از کشورها ارتباطات سیاسی نداشته باشه یا اونچنان که بخواد در سطح بین‌الملل مطرح نیست. مثلا الان من دیدم در روزهای گذشته کشوری مثل ترکیه اعلام آمادگی کرده بود که در این مواقع به مردم کمک بکنه، ولی حکومت اون رو پس زده بود. من فکر می‌کنم به لحاظ اتوریته و اقتدار سیاسی حکومت نمی‌پذیره که از کشورهای دیگه کمکی ارسال بشه و یا در سطح بین‌الملل بخواد اینجوری نشون بده که خودش از اون توانایی و اقتدار برای کمک رسانی به مردم برخوردار هست. ولی در واقع در عمل می‌بینیم که این گونه نیست و حکومت از لحاظ مدیریت حوادث و بلای طبیعی بسیار بسیار ضعیف عمل کرده و نتیجهش رو هم می‌بینیم که بعد از گذشت این همه سال و اینکه کشور ما روی گسل زلزله هست، بایستی در کارگاه‌های آموزشی بین‌المللی حضور فعال داشته باشه و شرکت بکنه، پرسنلش آموزش دیده باشن و امکانات مدرن در اختیارشون باشه، ولی همه اینها متاسفانه ما می‌بینیم که نیست و باعث شده که ما در مواجهه با بلای طبیعی بسیار بسیار ضعیف عمل بکنیم. متشکرم از توضیحاتتون. سیروان منصوری روزنامه‌نگار و سخنگوی آژانس خبری مکریان همراه ما بودید.